درود به هموطنان عزیز و بینندگان محترم. برنامه امروز جبهه هماهنگ مبارزان و شورای نجات رو شروع می‌کنیم با توجه به اینکه نظام جمهوری اسلامی مشکلات بسیار زیاد و عدیده‌ای رو برای جامعه ما به وجود آورده و یکی از این مشکلات مسئله جمعیت و ساختار جمعیتی در ایران هست، امروز برنامه رو در این زمینه با آقای دکتر انداچه، کارشناس امور اجتماعی و جامعه شناس، شروع می‌کنیم. جناب انداچه، من می‌خواستم در مورد تغییرات ساختار جمعیتی در ایران در قسمت در ابتدای برنامه شما یک توضیح بدید و مشکلاتی که ناشی از این هست برای هموطنان عزیز روشن کنید. جناب لقای، خیلی متشکر هستم. بله، واقعا مسئله جمعیت که الان در تمام دنیا مسئله هست، متاسفانه در بعضی از کشورها و مخصوصا کشور خود ما هم که در حال حاضر یک کشور در واقع عقب مانده هست، یک کشور عقب مانده به جمعیت زیاد اهمیت نمیدهد. در کشورهای پیشرفته اینها آمار دارند و مرکز آمار دارند، اینا آپ تو دیت هستند، یعنی اطلاعاتشون به روز هست. متاسفانه در کشور ما به روز نیست و هر برنامه‌ای که کشور دولت انجام میده در جامعه باید مردم رو در نظر بگیره، یعنی ترکیب جمعیتی مردم رو باید در نظر بگیره. متاسفانه دولت جمهوری اسلامی در عرض این 38 سال اصلا توجه نکرده و خود جناب‌عالی هم که اطلاع دارید، معضل جمعیت در ایران از همه چیز بالاتر هست. برای اینکه 40% در واقع بیکاری در جوانان 40% هست و بیکاری در اونایی که بزرگ سال هستن 15% هست، 15%. یعنی مسئله که اینها هیچ وقت توجه نکردند، بی خودی. جمعیت شناسی اول خدمتتون، یه علمه، یکی از علوم اجتماعی است که هر کشوری جمعیت شناسی رو محترم میشماره و روش کار میکنه. متاسفانه خب جمهوری اسلامی نکرد. من وقتی که به هرم جنسی کردم، متوجه شدم که واقعا اون موقع که اینا میگفتند هر آن که دندان دهد نان دهد، یعنی این هیچ گونه روش فکر نشده و مثل این که به قول عوام میگویم از معدهشون حرف میزنند. بعد بنابراین وقتی ما این هرم جمعیت رو میبینیم، مشاهده میکنیم که دقیقاً اون موقعی که اینها اومدن در عرض این 38 سال این تبلیغات رو انجام دادند، اونجا شکم این هرم کاملاً معلوم هست، زیاد شده. پایین هرم رو نگاه میکنیم، میبینیم که این پایین هرم جمعیتش اونقدر نخواهد بود بعد از 30 سال دیگه کار بکنه و بتونه. اونهایی که پا به بازنشستگی میذارند الان که 30 سال دارن یا 35 سال دارن، اینا که وقتی به سن بازنشستگی برسند، دولت هیچ گونه جوابگویی نخواهد توانست به اینها بده، یعنی نمیتونه از اینا ساپورت بکنه. یعنی یک مسئله مهمی که برای جامعه ایران بعد از در واقع اگر این دولت رو کار بمونه خواهد بود 10-15 سال دیگه، واقعا اگر هم نفت بپوشن ورشکست خواهند شد. من برای اینکه این رو خدمتتون عرض کنم، همیشه در جمعیت شناسی که وقت صحبت میکنین
حتما یک مقایسه میکنید با یک کشوری که در اون زمان با شما بوده و الان چه کار میکنن. درآمد ناخالص سرانه ایران در سال 77 2600 دلار بود. همون موقع درآمد کره جنوبی 1100 دلار بود. الان درآمد ایران بعد از 38 سال، یعنی درآمد ناخالص ملی بعد از 38 سال رسیده به درآمد ناخالص ملی رسیده به 6000، تقریبا 5000 خورده ای. و با وقتی نگاه میکنیم میبینیم که درآمد سرانه ناخالص تولید ناخالص ملی ساز کره جنوبی 25000 دلاره. شما توجه بکنید تقریبا از 1000 دلار الان درآمد ناخالص ملی اینها 25000 دلاره. مال ایران الان در حدود 6000، روند بکنه میشه 6000 دلاره. کره جنوبی منابع طبیعی نداره، ایران منابع طبیعی داره و اینها نفتی که فروختند عوض این که این رو تو بعد در تولید را بیندازن که جناب عالی خودتون وارد هستین، اینا به صورت سوبسید به این اون دادند و در نتیجه کشور را به این حالت در آوردند که جوابگو نیستن به ملت. و این داره روز به روزم رشد میکنه، جمعیت رشد میکنه و به طور کلی دو برابر شدن جمعیت در واقع حتما با یک نرخ 3% که رشد بکنه در عرض 40 سال این دو برابر میشه. جمعیت ما در واقع در عرض 38 سال 3 برابر شده و اینه که ما یک گرفتاری بزرگ جمعیتی خواهیم داشت. و دولت هم، چون دولت مردمی نیست، وقتی که راندخاری اینا باشه که تکلیفش روشنه. با تشکر از شما آقای دکتر اندچه و توضیحاتی که دادید، من میخواستم یک توضیح خیلی کوتاهی در این زمینه از دید اقتصادی در رابطه با همین هرم جمعیتی بدم و مقایسه بکنم با کشورهای در واقع پیشرفته جهان و ایران در چه وضعیتی هست. در تعدادی از کشورهای پیشرفته جهان از جمله همین آلمان رشد جمعیت بسیار پایینه، حتی در بعضی از سالها منفی هست، ولی اینها میتونن در واقع اون پایه هرم رو نگه دارن. به چه شکل و به چه دلیل؟ دلیل اصلیش این هست، به دلیل اینکه یک اقتصاد قدرتمند دارند، بسیاری از نیروهای فعال کار کشورهای دیگه حاضرند به این کشور بیان، یعنی هزاران ایرانی با نهایت تأسف از ایران خارج شدند و هزاران نفر دیگه آماده هستند که از اون مملکت بیرون بیان و اینها اکثرا دارای تخصص هستند. این حالا یک کشور هست، بسیاری از کشورهای در واقع در حال توسعه یا عقب مونده جهان به همین شکله. این کشورهای پیشرفته به دلیل قدرت اقتصادی که دارند میتونن جذب، یعنی این نیروها رو جذب بکنن. در نتیجه اینا به دلیل یک اقتصاد قدرتمند هیچ وقت مشکل اون پایه هرم رو نخواهند داشت، در حالی که در ایران نه تنها اینها این مشکل رو دارند، بلکه مرتبا هم نیروی فعال کار تلاشش این هست که از اون مملکت خارج بشه و ثروت اون مملکت که در واقع برای این افراد خرج شده تا به یک تخصصی برسن و وقتی که رسیدن اون موقع مورد استفاده کشورهای پیشرفته جهان قرار میگیرن. یعنی یک اقتصاد ضعیف اصلا خودش باعث میشه که این هرم جمعیتی هم تغییر پیدا بکنه، علاوه بر اون مشکلاتی که شما فرمودید. اما
مسئله که من الان اینجا میخواستم بهش اشاره بکنم که به همین موضوع هم برمیگرده، در واقع مسئله این هست که در ایران مرتبا افزایش نقدینگی داره صورت میگیره و این به چه دلیل هست. من یه اشاره بکنم، شما از بازنشستگی گفتید، بعد نیز همینجا من اشاره بکنم، همین الان یعنی در آمار سال 94شون دولت فقط 60 هزار میلیارد تومان به صندوق بازنشستگی بدهکار هست. یعنی همین الان صندوق بازنشستگی وضعیت خوبی رو نداره، چه برسه به سالهای آتی. مسئله افزایش نقدینگی در ایران به اصطلاح این که چرا مرتبا داره افزایش پیدا میکنه، هم دلیل اقتصادی داره، هم دلیل سیاسی داره و هم دلیل اجتماعی و دلیل روانی. من الان به اصطلاح توضیح میدم که چرا اقتصاد ایران نمیتونه از جاش از زمین بلند بشه و زمینگیر شده به وسیله مدیریت غلط اینها، و اقتصادی که همونطوری که شما کوتاه اشاره کردید در قبل از سال 57 رشد اقتصادی 18 درصدی رو حتی تجربه کرد و رشد اقتصادی 13-14 درصدی رو سالها داشت، امروز بنا به گزارش وزیر دارایی خود نظام طیب نیا در طی این 37 سال معدل رشد اقتصادیشون بیشتر از 3.2% نبوده و این خب یک فاجعه است، در حالی که حتی همین هم نبوده اگر معدل این 37 سال رو بگیریم، چون سالها اینا رشد اقتصادی منفی داشتن، حتی رشد اقتصادی منفی 6 درصدی داشتن. حالا در واقع وقتی که شما سرمایه گذاری در جامعه ای نشه و تولید نشه و این جامعه نتونه اون مسائل زیر ساختیش رو تأمین بکنه که اشتغال ایجاد بکنه، این دولت ها که معمولا هم حالا هر جای جهان باشه فرقی نمی کنه فاسد هستن اولا که یه همچین کار رو نمی کنن، و برای گذران به اصطلاح کارهای جاریشون مجبورن پول چاپ بکنن و پولی که اصطلاحا در عامه مردم میگن پول بی پشتوانه، در واقع پشتوانه امروز پول نه امروز بلکه از سال 1973 دیگه طلا نیست بلکه صنعت اون مملکت هست، اما پشتوانه واقعی هر کشوری مغزهای اون مملکت هستن که اونها هستن که اون تکنولوژی رو به وجود میارن، اون صنعت رو به وجود میارن و بسیاری از این چیزها و مدیریت درست، یعنی تنها مغزها کافی نیستن بلکه مسئله اساسی مدیریت درست است. مسئله اقتصادی یعنی وقتی که خوب تولید نباشه و همه چیز خابیده باشه باعث میشه که خب بحران اقتصادی بیاد، تورم هست و بیکاری هست و در واقع رکود هست، یعنی نکار هست و مرتبم قیمت ها افزایش پیدا میکنه. من در اینجا یه در واقع آماری رو بدم یا یک مقایسه رو بکنم، از سال 1358 تا سال 1390 و پایان سال 1393 یا اول 94 میزان نقدینگی کشور بیش از 1400 برابر شده. حالا شما تصور بکنید اینی که ارزش پول ملی ما کلن از بین رفته، بلکه علتش حالا نبود صنعت، خابیدن بخش به اصطلاح پیشرفت جامعه و این چاپ کردن پول بیرویه. در واقع بانک مرکزی امروز جمهوری اسلامی
که در کشورهای پیشرفته حتی در حال توسعه بانک مرکزی استقلال داره از دولت، یعنی اینطوری نیست که هر وقت دولت هر چی خواست و بانک مرکزی بره قبول بکنه و بودجه در اختیارش بذاره. به هر حال ولی حالا مسئله سیاسی هم که روشن هست وضعیت اینا از چه قراره. من یه اشاره فقط به مسئله روانی مشکل بکنم و اون این هست که شما در نه تنها در به اصطلاح جامعه یعنی مسائل اجتماعی و جنبش‌های اجتماعی بلکه در اقتصاد هم مسئله روانی نقش بسیار اساسی رو بازی می‌کنه. وقتی که مردم اعتماد نداشته باشن و اعتمادشون سلب بشه و ببینن مرتبا ارزش پولشون داره پایین میاد، در نتیجه این عدم اعتماد خود این هم باعث میشه که ارزش پول ملی پایین بیاد، چون مردم هیچ اعتمادی ندارن، دست به سرمایه گذاری نمیزنن، عملا هم اگر جایی بخوان سرمایه گذاری بکنن تمام تلاششون این هست که سرمایه گذاری های که سودهای زود بازده یا سرمایه گذاری هایی بکنن که زود بازده باشه و عمدتا میره در بخش به اصطلاح مسکن و در نتیجه قیمت ها سرسام‌آور میره بالا و بدون این که سرمایه گذاری شده باشه که بخش های زیرساختی جامعه رو بخواد به اصطلاح رشد بده، باعث میشه که تو بخش های بدون به اصطلاح اشتغالزا این پول رفته بشه و این اعتماد رو که باید به ملت برگردونده بشه دولت ها هستن. یعنی اگر ملتی به دولتش اعتماد بکنه اون موقع هست که هم با کیفیت کار میکنه و هم با دل و جان و حاضر هست که حتی با دستمزد پایین کار بکنه، چون اعتماد داره و این اطمینان رو داره که مملکتش رو میسازه و ساخته میشه و اون تلاشی که میکنه تلاشش بی جهت هدر نمیره. نمونه هاشم در جهان زیاد هستن، همین آلمان، ژاپن و کره جنوبی که به هر حال جنگ های داخلی زیادی رو داشت. این هست که این مسئله به اصطلاح این دو جنبه مهم هست. حالا من در قسمت بعدی صحبت هام به معضلات دیگه اقتصادی به اصطلاح که جمهوری اسلامی به وجود آورده به اون اشاره میکنم، ولی من میخواستم که در این بخش جناب دکتر اندلچه از شما این سؤال رو بکنم که در واقع این هرم نامتعال جمعیتی و که در جامعه ایران الان هست و این توضیحاتی که شما دادی و مقایسه‌ای که به هر حال به وجود آمد، این مسئله شما از نظر تأمین درمان، مسکن، آموزش و خدماتی که باید به یه جامعه داده بشه این چه معضلات و مشکلاتی رو در آینده ایران شما پیش بینی میکنید؟ گویی که الان اوضاع بسیار وخیمتر از آن است که ما داریم میبینیم. من یک اشاره کوتاه بکنم، همین دوشنبه وزیر کشور نظام اسلامی در یک سخنرانی اعلام کرد در 10 دقیقه‌ای زاهدان 250,000 نفر دارن با معیارهای 100 سال پیش زندگی میکنن. دیگه ببینید اوضاع از چه قرار شده که خودشون هم دارن چنین اظهاراتی رو میکنن. من این سؤال رو در واقع در مورد همین این نامتعادل بودن در واقع جمعیت و اون عواقب اجتماعی که در آینده ایران به وجود خواهد آورد. جناب لقای خیلی ممنون، خدمتتون عرض کنم که خیلی به طور وسیع جواب دادین این جریان نقدینگی را، ولی به طور کلی خدمتتون عرض کنم که نمیتوانیم جامعه شناسی را از اقتصاد به طور کلی، به طور کل علوم انسانی به همدیگه ارتباط دارد.
وقتی که ما نگاه میکنیم جمهوری اسلامی برنامه های اجتماعی برای مردم ایران که نداره، توجه میکنید؟ وقتی که عرض کردم در حال حاضر 40% جوان ها بیکاره و در واقع 15% اونهایی که آماده کار هستند بیکار هستند، در یک همچون کشوری شما نمیتوانین در مورد مسکن، چون اقتصاد اقتصاد سالمی نیست، اقتصاد یک اقتصاد بازاریه. وقتی که شما تولید، که خود جناب عالی میدونی تولید نباشه، جامعه نمیتونه اون دخل خرج خودش رو یعنی برآورد بکنه. روی این اصل جمهوری اسلامی در زمینه خدمات اجتماعی خدمتون عرض کنم که در گل افتاده، نمیتواند. وقتی که شما نگاه کنید مدارس به بچه ها رو برای اینکه شهریه نمیدن، و اگر یادتون باشه ما در رژیم قبلی شهریه ای نبود، مدارس بود و مدارس هم کاملا مدارس بروز بود. اینجا وقتی که هیزم نداشته باشه و بعد به پدر و مادر بگه که برو هیزم بگیر و بیا من اتاق رو گرم بکنم، در یک همچون شرایطی دیگه شما فکر نمی کنید که این حکومت به مردم فکر می کنه. از نظر مسکن که خدمتون عرض کنم، اینها به افراد قول دادن، ازشون پول گرفتن، تا حال هم حتی تا 3/4 گرفتن، قرار بود در حدود 10 سال پیش اینها را تحویل بدن، تحویل ندادن. همه این سر و صدای این افرادی که پول دادن، میگن آقا پول ما رو به اون بهره حالا ولش کن، پول ما رو پس بدیم. توجه میکنین مسئله الان در این شرایطه. وقتی که شما در تهران، از نظر در تهران شما 10,000 نفر فقط در تهران تن فروشی داره و مسئله واقعا وحشتناکه، آدم اصلا بعضی موقع دیگه نمیتونه هضمش بکنه که برای خیلی عذر میخوام یک تن فروش 1,000,000 پول میده و اینها را طبقه بندی شده در ایران، یعنی از 1 دلار وجود داره تا 16 دلار، بعد تا یک شبه 273 دلار. در یک همچون شرایطی دیگه نه ما اخلاق داریم و نه اعتماد داریم، و در یک همچون شرایطی جامعه ایران در تضاد قرار گرفته. اگر ما به جمهوری اسلامی نگاه کنیم، جمهوری اسلامی درست مذهبی هست ولی درست مکتب مارکسیزم درشه، یعنی اینا همیشه با تضاد زندگی کردن. در تئوری های جامعه شناسی ما داریم که همیشه جامعه نمیتونه در تضاد بمونه، جامعه تضاد رو داره پشت سر میگذرونه و دوباره به حالت کانسنسوس اگریمنت میاد، یعنی درش یک صلح و اینها برقرار میشه. در عرض 38 سال وقتی که هیچ گونه صلحی بین دولت و ملت نیست و هر روز هم که بین اینها جنگ و جدل هست بین مردم و دولت، اعتراض ها میکنه و این اعتراض ها را متاسفانه سرکوب میکنه وحشیانه، در اون کشور دیگه اقتصاد به صورت تولیدی نمیشه، همون به اقتصاد برمیگرده به راندخاری. و از طرف دیگه چون کاری وجود نداره، زنان ایرانی متاسفانه کشیده میشن به این کارها. یه مسئله دیگه که در جمعیت شناسی خیلی مهمه اینه که میگن infant mortality rate، یعنی بچه هایی که متولد میشن قبل از اینکه به 1 سال برسن میمیرن. این در سوئد 2 تا، یعنی از هر 1,000 نفری که بچه که متولد میشه در سوئد اینها به 1 سال میرسن، 2 نفرشون میمیره. ولی در ایران 16 نفر میمیره. فقط این یه شاخص جمعیت برای شما کل اطلاعات اون جامعه را میده، نشون میده که جامعه نه برنامه ریزی داره و نه برنامه ریزی تولیدی داره، نه برنامه ریزی اجتماعی داره و داره به قهقرا میره.
توجه میکنین؟ این الان گریبانگیر تمام مردم ایران شده. و اگر نگاه کنیم همینطوری که خود جناب عالی هم میدونین، روستاهای ما که یه موقع تولید گندم میکردن و ما دقیقا یادمه تا سال 50 تا 49 که ما خودمون به گندم صادر میکردیم، الان ایران کلن گندم وارد میکنه و رفته به یه حالت بازرگانی، و اون هم نوع بازرگانی کثیفی که در دست نیروهای انتظامی قرار گرفته. در این شرایط نمیشه در ایران تولید و مردم سرمایه گذاری کنن. بعد من یه خدمتتون عرض بکنم که همون جامعه‌ای که عرض کردم در یعنی کره جنوبی، یعنی مرگ و میری که در ایران اون موقع تقریبا 20 تا بوده، 25 تا بوده، خب این رشد اقتصادی رو باید در نظر بگیریم، در اون موقع با کشورهای اطراف مقایسه میکنیم خیلی کم بوده، ولی وقتی ما نگاه میکنیم infant mortality rate در چیز 4ه، در کره جنوبی 4ه، در ایران 16ه، یعنی 4 برابره. توجه میکنی؟ نشون میده که کره جنوبی داره یه برنامه‌ریزی اقتصادی و اجتماعی داره. کمکار یعنی بیکاری در کره جنوبی از 1.5% هم پایین تره، ولی در ایران این میبینیم که از در حالت 16-20%. توجه میکنی؟ اینه که واقعا کشور ایران از این نظر که من هرچی فکر میکنم که چجوری میشه این مسئله رو حل کرد، با این حکومت که راندخار و دزد و ببینید اینا اخلاق مردم رو از بین بردن. ما داریم از فقر صحبت میکنیم، در جامعه دیگه اخلاقی که باشه که یعنی این رو خانواده قبول بکنه که دلبندش بره فحشایی، یعنی شما حساب این مملکت رو واقعا دیگه بکنیم ببینیم چیه. بعد من خدمتتون عرض کردم، فکر کنم که وقت کمه، من وقت به شما میدم، ولی سوالی که دارم این خیلی مهم است، اگر اجازه بفرمایید از جناب عالی من سوال رو عرض کنم که چون برای من مهم بود این. یعنی رئیس کمیسیون تجارت و توسعه ایران در مورد نقدینگی ببینید چی میگه، از اینجا شما میتونید بفهمید که اینها چقدر وارد هستن به مسائل اقتصادی. میگه دو گونه میتونیم ما چیز رو از بین ببریم، به توسعه اقتصادی داشته باشیم. توسعه اقتصادی دو حال از صورت میگیره، باید سطحی از نابرابری ها را پذیرفت، یعنی تا حدودی نابرابری ها را باید پذیرفت تا اقتصاد پیش بره. دومین چیزی که میگه برای بهبود در توزیع درآمد باید چرخ اقتصادی را کند کنیم. شما که اقتصاددان هستید، آدم واقعا به اینا میخنده، میگه که اگر چنان که شما تسریع اقتصادی داشته باشید باید نابرابری را زیادتر بکنید. جناب عالی چگونه جواب میدیم به این دوتا سوال؟ با تشکر از شما جناب دکتر انداچف و توضیحاتی که دادید، خب البته ببینید اینها، یعنی همونطوری که خودتون هم گفتید، تا حالا طرح‌ها و برنامه‌هایی که دادن جامعه رو به اینجا رسوندن و این روشن هست که دیگه صحبت‌هایی که می‌کنن چگونه هست و برنامه‌هاشون هم چگونه هست. اینا به جای اشتغالزایی و سرمایه‌گذاری، یعنی جامعه رو به یک وضعیتی برسونن که قابل اعتماد در درجه اول برای ملت ایران باشه، که بتونن اعتماد بکنن و اطمینان بکنن، و در درجه بعد برای در واقع سرمایه‌گذاران خارجی، که هیچ کدوم از اینها، یعنی این اعتماد به هیچ وجه وجود نداره تا جامعه، یعنی یک اقتصاد که میخواد پیشرفت بکنه میبایست یک شرایط مناسب داشته باشه در تمام زمینه‌ها،
حالا چه از نظر آزادی اقتصادی، چه از نظر احترام به مالکیت و چه از نظر اینکه قوانین و به اصطلاح اون مقرراتی که هست بر اساس شرایط روز جهانی باشه و تمام این مسائل و مهمتر از هر چیز در واقع فساد باید به حد اقل ممکن برسه. خب این که نمیشه آدم بگه که در این جامعه ممکنه فساد مالی نباشه، ولی این باید به این معنا باشه که حتی اگر بزرگترین شرکت ها که نقش اساسی در توسعه اقتصاد دارن، حتی در کشورهای پیشرفته منظورم هست، اگر خلافی ازشون سر بزنه کوچکترین گذشتی نمی کنند و حتما جریمه می کنند و اون پول خلاف رو هم ازشون خواهند گرفت. یعنی این باید جامعه در واقع یک همچین وضعیتی رو داشته باشه تا سرمایه‌گذار اطمینان پیدا بکنه که بتونه این کارو بکنه، و شما تا سرمایه‌گذاری نکنید و شغل ایجاد نکنید و جلوی تورم رو نگیرید، سرمایه‌گذاری نخواهد شد. مضافاً بر این که من اینجا این توضیح هم بدم، ایران جزو در واقع از نظر پولشویی اول هست در جهان، یعنی جزو فاسدترین کشورهای جهان از نظر پولشویی هست. یکی از معضلات این است، مسئله این که امروز سرمایه‌گذارهای خارجی به خصوص و کسانی که داخلی هستن حاضر نیستن سرمایه گذاری های کلان بکنن برای بخش های زیر ساختی، همین مسئله در واقع ناشفاف بودن بانک ها هست و این ارقام میلیاردی میلیارد دلاری که تازه اینها رو شده و مطمئنن همه ما میدونیم و همه مردم ایران میدونن که این در واقع قطره ایست از یک دریا. هنوز خیلی چیزها هست که پرونده ها باید باز بشه تا اختلاس ها و چپاولی که از این مملکت شده رو بشه. این عامل اصلی این هست که هیچ کس حاضر نیست به اصطلاح سرمایه گذاری کنه. ببینید خود وزیر دارایی حسن روحانی میگه که ما 500 هزار میلیارد تومان ما بدهی به بانک ها و مؤسسات دیگر دولتی داریم، که من یکیشو گفتم که 60 هزار میلیارد تومان الان اینها دولت بدهی به صندوق بازنشستگی داره و 100 هزار میلیارد تومان بدهی به بانک ها داره. حالا به ازای این، اینها برای طرح‌های نیمه تمامشون به قول خودشون و بخشش که اصلا تمام هم نشده، اصلا شروع هم نشده بوده که به نیمه تمام برسه، 400 هزار میلیارد تومان بر اساس آمارهای خودشون پول کم دارن، یعنی نیاز به این دارن. اون وقت اینها نیاز به یه همچین چیزی دارن که بخوان در واقع برای سرمایه گذاری کردن و اقتصاد جامعه را بیفته. همه من فکر میکنم همه شنیدن که در یکی دو هفته پیش اینها برگشتن گفتن ما برای عتبات عالیات 2500 میلیارد تومان پول گذاشتیم به اضافه 40 هزار خشت طلا، و این علاوه بر این میلیاردها تومانی که در هر ماه کمک میشه به بخش‌های مختلف این تبلیغات اسلامی، ائمه جمعه، نمیدونم حفظ آثار اسلامی، امامزاده ها و غیره و غیره، همه اینها هست. یک مشکل دیگه هم باز در یعنی نه یک مشکل دیگه بلکه مشکل اساسی دیگه هم هست در اقتصاد ایران، که باز بنا به گفته وزیر دارایی نظام اسلامی طیب نیا که 2 ماه پیش این مسئله رو گفت، و اون این که گفت 60% اقتصاد ایران مالیات نمیده، یعنی اون چیزهایی که وابسته به سپاه هست که همه ما میدونیم
انواع و اقسام شرکت هایی که داره، آستان قدس رضوی و یا همون که آقای به اصطلاح طبسی اونجا قبلا فرمان رواش بود، و به اضافه این که بیت رهبری، اینها چیزهایی است که مشخصه و میلیاردها دلار سرمایه در اختیار اینها هست. اینها اصولا توی سیستم شفافیت اقتصادی ایران نیستن، یعنی همون چیزی که اونا دارن، یعنی این 60% اصلا مالیات نمیدن، در نتیجه نه حسابرسی میشه و نه هیچ بررسی میشه. خب چنین اقتصادی، اما علاوه بر این مشکل ورود کالای قاچاق، یعنی خودشون دارن میگن که حدوداً 20 تا 25 میلیارد دلار داره کالای قاچاق وارد میشه، و همه میدونن که تعدادی اسکله هست که با کشتی میارن و اصلا هیچ حساب کتابی هم نداره. چنین اقتصادی اصلا لازم نیست که در واقع کسی تحریم بکنه. اینی که الان بیش از یک ساله از برداشته شدن تحریم ها گذشته ولی هیچ شرکت خارجی حاضر نیست در اون مملکت سرمایه گذاری های در واقع زیربنایی و زیرساختی بکنه، اینها هست. یعنی مسئله ناشفاف بودن، فاسد بودن کسانی که اون مملکت رو دارن اداره میکنن، در نتیجه این معضلات و این مشکلات هست. به اضافه این که تازه در بخش کشاورزی ایران الان با مشکل عظیم کم آبی مواجه هست، و این تنها و تنها ناشی از سیاست غلطی بود که این نظام در واقع در پیش گرفت. ببینید، دریاچه ارومیه دومین دریاچه آب شور جهان در حال نابودیه و اکثرش خشک شده. دریاچه بختگان در فارس خشک شده، دریاچه هامون در سیستان خشک شده، زاینده رود خشک شده. تمام اینها ناشی از به اصطلاح اون سیاست گذاری ها و مدیریت غلط و فاسدی بوده که در طی این 37-8 سال بر ایران حاکم بوده. من یک اشاره کوتاه هم بکنم به گزارش نماینده برنامه عمران سازمان ملل متحد آقای گری لوئیس. ایشون میگن که فرسایش خاک در ایران 3 برابر نرم جهانی هست و تبخیر آب در ایران باز 3 برابر نرم جهانی هست. هر دوی اینها ناشی از سیاست های غلط این هست. برای اینکه بخش عمده‌ای که برای کشاورزی آب مصرف میشه به دلیل همون سیستم غلطی که اینها دارن اجرا میکنن و یک سیستم کاملا قدیمی، این آب در بین راه تبخیر میشه. جامعه مملکتی که در هر صورت به هر حال آبی که در کشورهای اروپایی هست در اونجا نیست، این رو با همون سیستم دارن میبرن چون براش اصلا مهم نیست و جامعه داره به اینجا میره. عیسی کلانتری برگشته گفته که در چند سال آینده که ایشون وزیر کشاورزی هاشمی رفسنجانی بود، 50 میلیون ایرانی فقط به دلیل کم آبی اون مملکت رو مجبورن ترک بکنن. خب این روشنه. و باز بر اساس همین آمار، از زمانی که نظام اسلامی بر ایران حاکم شد 6 میلیون هکتار جنگل های ایران رو اینها از بین بردن، چه در شمال، چه در لرستان و چه در مناطق دیگه ایران. یعنی فاجعه ای که واقعا به بار آوردن برای این جامعه در حد آمار و گفتار نیست، یعنی بسیار عمیق‌تر از این مسئله هست. تنها راه نجات هم، اولا مردم هیچ اعتماد روانی به این نظام ندارن. اگر فرض محال که میشه فرض محال رو فرض کرد بکنیم که اینها عده‌ای متخصص و واقعا دلسوز رو هم بیارن، باز نمیشه کاری رو کرد با نام جمهوری اسلامی. علتش همون عدم اعتماد روانی جامعه هست که دیگه به این نظام هیچ گونه
که حسن روحانی در همین چند روز پیش در سخنرانیش در عراق برگشت گفت مردم رو ناامید نکنید. مردم رو شما 38 سال ناامید کردی، هیچ کس ناامید نکرده. این ناامیدی به وسیله این نظام در جامعه آمده. متاسفانه میگم صحبت ها و به اصطلاح گفتگو بسیار زیاد هست و حالا اگر باز جناب انداچه صحبتی دارن این رو بگن. البته من یک اشاره کوتاهی، شما اشاره به گندم کردید، من فقط یک آمار کوتاه بدم و اون این که ما بنابر آمارهای باز آمار خودشون که احمد توکلی داده، در سال 1384 واردات کشاورزی غله، یعنی گندم، جو و به اصطلاح سایر چیزایی که مربوط به غلات هست، واردات بوده 35%، 65%ش به قول خودشون در ایران تامین می‌شده و این رقم در سال 90 رسیده به 75% و ما الان در سال 95ایم. به طور قطع و به طور حد الان بالای 80%. کشاورزی ایران رو نابود کردن، 40,000 دهکده تخلیه کامل شده و بخشی از این دهکده‌های دیگه هم نیمه تخلیه هست، ولی اون دهکده‌هایی که دیگه حتی یک نفر هم درش نیست، 40,000 دهکده در ایرانه. اینا این فاجعه رو به سر این ملت و این مملکت آوردن و هیچ راهی تا این نظام هست این وضعیت همچنان ادامه داره و جامعه به همین سمت، یعنی بهبودی در کار نخواهد. در آمریکا، در 101 شهر آمریکا، ایرانی‌هایی که زندگی می‌کنند در شهرهایی که از 500 نفر بیشتر هستند، از شهرک‌هایی که 500 نفر بیشتر هستند، در 101 شهرهای مختلف آمریکا زندگی می‌کنند و حداقل درصدشون در اون جوامع حداقل یک، حد اکثر هم در واقع 7. شما نگاه کنین که ببینید چقدر مردم و مردمی که واقعا اینها تحصیل کرده و کارساز بودن و اون کشور رو میتونستن به یک درجات عالی برسونن، متاسفانه همین الان هم 50,000 نفر هر سال تحصیل کرده ایران رو ترک میکنن. خب یه با این وضعیت که نمیشه حکومت کرد. البته خب اینا بازور حکومت میکنن، ولی مردم هم بالاخره یک روزی تکلیفشون رو با اینا روشن خواهد کرد، در اصل هیچ شکی نیست. جناب لقایی، باز هم اگر چون شما اقتصاد وارد، یعنی در واقع اقتصاد خوندین و کارآمد هم هستن تو این زمینه، ناعادلانه شدن توزیع درآمد یک بحث خیلی وسیعی و به متغیرهای زیادی نیز احتیاج دارد. من خواستم از جناب‌عالی باز تقاضا کنم ببینم که چجوری در یک جامعه توزیع درآمد ناعادلانه میشه، مخصوصا هم در یک جامعه مثل جامعه ایران. اگر اینم لطف بفرمایید خیلی ممنون خواهید. با تشکر از شما. ببینید وقتی که درآمد ناعادلانه توزیع میشه، این روشن هست که به طور طبیعی سیاستگزاران و برنامه ریزان اون جامعه اولا به فکر نه مردم هستند و نه ملت و نه منافع ملی رو میدونن یعنی چی. در نتیجه فساد در اون جامعه هست. یکی از راهکارهایی که در کشورهای پیشرفته هم ما این رو به وضوح داریم میبینیم، مسئله سیستم مالیاتی هست و اینکه چگونه توزیع درآمد بشه و دستمزدها. همه اینها مستلزم این هست که شما در جامعه شغل ایجاد کنید و ایجاد شغل، وقتی حرف از شغل میزنیم، شغل واقعی، یعنی اینکه راه افتادن بخش های تولیدی و بخش خدمات و بخش کشاورزی، هم صنعت را بیفته و هم خدماتی که داده میشه خدماتی باشه که ما بتونیم حتی اون خدمات رو هم به کشورهای دیگه صادر بکنیم، مثل بسیاری از کشورهای
دیگه‌ای بود که تولید را افتاد در تمام زمینه‌ها، هر سه بخش، و دستمزدها معلومه به وسیله یک به اصطلاح هیئت سیاست‌گذاری این کار صورت می‌گیره که می‌خواد جامعه را به حرکت در بیاره. در نتیجه توزیع درآمد عادلانه خواهد شد، چون دستمزدها دیگه هیچ چیزی پنهانی نخواهد بود، هیچ کسی خارج از اون قانون و مقررات برای خودش نمیتونه چیزی رو به وجود بیاره، و مهمتر از هر چیز مالیات، سیستم مالیاتی هر مملکت هست، در واقع باید بر اساس درآمد هر کس باید مالیات داده بشه، و هر چه درآمد بیشتر مالیات بیشتر، و این مالیات در واقع دولت باید خدمات بده از این مالیات به جامعه. خب معلومه در جامعه ایران اینها همه پول رو چپاول میکنن و اصلا اولا سیستم مالیاتی ندارن، و اون سیستم مالیاتی ضعیفی هم که هست، من در یکی از بخش در بخش صحبتم توضیح دادم که 60% اقتصاد ایران اصلا توی به مالیاتی نمیده، اصلا خارج از این مسئله است. در نتیجه اصل مسئله این هست که یک سیستمی باشه که به فکر ملت باشه، و در اون جامعه بخش تولید رو، بخشای زیر ساختی اساسی رو که خب زیادم هست، همه از جاده سازی گرفته تا کارخونه جات تا چه میدونم سیستم راه راهن و بسیاری مسائل دیگه، اینها رو واقعا به طور اساسی راه بندازه. وقتی اینطوری شد، هم تورم مهار خواهد شد و تورم نخواهد بود، یعنی نخواهد بود که حد اکثرش مثل خیلی از کشورها 2% یا 1.5% خواهد بود، که این هم لازم هست برای اقتصاد که شما سالانه لااقل 1-2% نرخ تورم داشته باشید، و این هست که اون موقع این رفاه در جامعه به وجود میاد و در واقع توزیع عادلانه درآمد صورت خواهد گرفت. من ضمن تشکر از آقای دکتر انداچه از توضیحاتی که دادن، و با تشکر از در واقع دعوتی که از من شد برای این جناب مهندس لقایی، خیلی ممنون که واقعا خیلی گفتارتون هم شیرین بود هم واقعا آموزنده بود. از جناب عالی نهایت تشکر و یعنی جبهه دارد. جناب مهندس لقایی خیلی ممنون که تشریف آوردین. از جناب عالی بی نهایت تشکر میکنم. بینندگان محترم تلویزیون، تقاضا میکنم اگر نظرات پیشنهادی مثبت یا منفی دارند صفحه تلویزیون مشاهده بفرمایند، به خصوص شماره تلفن 650-619-7623، و ما در اولین فرصت حتما پیام شما را جواب خواهیم داد، و بهتر و یا بهتر است به آدرس ایمیل شورای نجات ایران @gmail.com لطفاً میتونین اونجا هم پیامتون را یا هر گونه مسائلی داریم بفرمایید. بعد از شنوندگان و از بینندگان نهایت تشکر را دارم و بدرود. Oh, my God.
زمین ما بستر دلاوران خاک بهروان گهواره آزادگان نوجوان ما بین حال جاودان نیک بدان دشمنان جهل و زهر و کین همی پراکنن این چنین مرگ و فرفشانن چون تیر آتشین ما میخواهیم آزادی جهد ما بسا میدهد به ما ندی شعله های خشم از ما ساخته از یک شاهی از بند و زنجیر و شلاق و دار ما نمی هراسیم از چکاچاک شمشیرها نیز از جا نمی گریزیم در حال آزادی را با چنگ و دندان گشاییم